سلام، شما خوبین؟ طی تعقیب و نگوریزهای محدود عامل پر شدن تختای بیمارستان بنبئی رو شناسایی کردیم. زلفعلی گوگولی که یه پاش لب گور و یه پاش لب دریا، صبح به صبح که زانزانش میزنه بیرون بره سر کار، اینم چش زانزانشو دور میبینه و با دامن کوتاه فرار رو برقرار میکنه مفسد فعل. این لایه دامن بارونی به خاطر اینه که پشتگاری اس کشف حساب براش نیاد. آخه 2 تا اخطار داره، این دفعه بگیرنش خودشو گاریشو با هم میخوابونن. دندونا جلوش یکی بود یکی نبود، دندون عقبیاش غیر از خدا هیچ کس نبود. زلفعلی گوگولی تو لیوان ذرت مکزیکی کله پاچه پیکنیکی میفروشه که این باعث شده همه مشتریاش زردی بگیرن و شبا زیر مهتابی بخوابوننشون. لیوانای 1 سال مصرف انقدر از قبل سیبیل توش افتاده که دیگه ادویه لازم نداره. وای لنگو پاتسارو ورده دور ناز بشی زلی گابلمش هم زا گذاشته بود. شکیبا آلابا خواهر شیوا کل با شووا تستر داوطلبه، بعد از تست میگه های زن دلمی زر میزنه مزه گوه میده. غذاهای پرهیزی و پیرمردی زلی تا به امروز رکورد پیک 3 کرونا رو شهید کرد و گفته من در نمیزنم، من میام با لگد. با اینکه قبلا لگد در خونه گربه نزده بود ولی لگد آخرش خورد به زباد سیاه بده بیا. آخه بیچاره خال هندیشم مریض شده. تو کامنت ها همتون میگید پوریا اینا چجوری از این غذا میکنن مریض نمیشن. بابا این پدسک تبسنج رو با دیوه خورد، اصلا هم با غذای زلی مریض نشده، شاشو اومده استعلاجی بگیره. زباد سیاه بده بیا. تا درودی دیگر توف درود.